اگه تو زمان داستانهای شاهنامه زندگی می‌کردید قطعاً با یه سری از این موجودات روبرو می‌شدید. توی شاهنامه موجودات عجیب غریب و ترسناک تا دلتون بخواد وجود داره. موجودات اهریمنی که هر کدومشون یه سری قدرت‌های جادویی داشتن و توی خیلی از فیلم‌های دنیا از این موجودات استفاده شده. توی این ویدیو 5 تا از این موجودات رو بهتون معرفی میکنم که مطمئنم موجود آخر از همه واسط منفورتر خواهد. شماره 1 اکوان دیو. اکوان دیو یه دیو بسیار قدرتمند بود که یه سری قدرت‌های جادویی داشتش. برای مثال توی مبارزش با رستم چندین بار غیب شدش و همین باعث شد که رستم بسیار خسته بشه و از این خستگی خوابش ببره و اکوان دیو اومد زیر رستم رو گرفت و با قدرتی که داشت بردش به آسمون و اونجا بهش گفتش چیکارت کنم، بندازمت توی کوهستان یا تو دریا؟ و رستم از هوشش استفاده کرد، گفتش منو بنداز توی کوهستان. و از اونجایی که دیوها هر چیزی که بهشون بگی برعکس انجام میدن، مثل این دوست عزیزمون، اونم رستم رو انداختش توی دریا نه توی کوهستان، چون اگه توی کوهستان انداخته بود رستم میمردش. رستم توی آب افتاد، شنا کردش و به ساحل اومد، اونجا رخش رو پیدا کرد و در نهایت اکوان دیو رو شکست داد. راستی یه چیز جالبم بهتون بگم، این تیتراژ رو یادتون هستش که از شبکه 2 واسه برنامه کودک پخش میشد؟ این دیوی که روی دست رستم هستش همون اکوان دیو هستش. شماره 2 دیو سپید، قدرتمندترین دیو شاهنامه. اونقدر قوی بودش که فرمانده دیوای مازندران بود. اصلا اینی که میگن غول مرحله آخر منظور همین دیو سپیده. چرا؟ چون رستم توی 7 خان 6 تا خان رو به سختی گذروند، آخرش رسید خان 7م و مبارزش با همین دیو سپید. در نهایت رستم توی نبرد بسیار سخت دیو سپید رو از پای در آورد و جگرش رو از بدنش بیرون کشید و خون اون رو چکون توی چشم کیکاووس شاه ایران و سپاهیانش و بینایی رو به اونا برگردون و با این کار طلسم دیو سپید رو از بین برد. حالا تا اینجا این دوتا موجودی که گفتیم دیو بودن، ولی موجود بعدی که موجود سوم هستش اژدها هستش. اژدها تو خیلی از داستان‌های شاهنامه وجود داره. برای مثال توی داستان فریدون که فریدون خودش رو شبیه اژدها میکنه، یا توی داستانی که نامه‌ای که سام واسه منوچهر شاه نوشته بود، توی اونجا میاد شرح پیروزیش رو بر یک اژدهای خیلی بزرگ و عجیب غریب و وحشی میاد تعریف میکنه. توی دوتا 7 خان رستم و اسفندیار هم اژدها وجود داره. برای مثال توی 7 خان اسفندیار فردوسی میاد اژدها رو اینجوری توصیف میکنه که این اژدها به اندازه 5 تا فیل قدرتمند هستش و نفسش آتشین هستش و تنها کسی هم که تونست اون رو از بین ببره اسفندیار بودش. حالا شاید تا اینجای کار اونقدر عجیب غریب نبوده باشه، چون هممون تا حالا بارها اسم دیو و غول و اژدها به گوشمون خورده، ولی آیا تا حالا اسم گرگ شاخدار شنیده بودید؟ آره، گرگایی که شاخ داشتن، اونم نه شاخهای معمولی، شاخهای گوزن داشتن. حالا اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی حتما یه لایک بکن تا بریم ادامه داستان. 4مین موجودات گرگای غول‌پیکر هستن. اسفندیار توی 7 خانش زمانی که میخواست بره خواهراشو نجات بده، توی خان اول با 2 تا گرگ نر و ماده غول‌پیکر روبرو میشه که به گفته فردوسی هر کدوم از این گرگا به اندازه یه دونه فیل هستن و دندوناشون هم به اندازه آژ فیل و روی سرشون شاخ گوز وجود داره. هیچ کسی نمیتونه این گرگا رو از بین ببره جز اسفندیار پهلوان ایرانی که همین اتفاق هم میفته. خب تا اینجا یا دیو بودن یا اژدها یا حیوانای عجیب غریب، ولی آخریش یه انسانه. البته اولش انسان بود، بعد تبدیل شدش به یه اژدهای خونخوار که داستانش اینجوریه که وقتی میخونیش انقدر زجرآوره که دوست داری هر چه زودتر تموم بشه، ولی متاسفانه خیلی طولانیه. البته دوران پادشاهیش که به گفته فردوسی 1000 سال طول میکشه و به قول مادر فریدون ایرانو تبدیل میکنه به جادوستان. کسی که بعد از اینکه شیطون در ظاهر یه آشپز روی 2 تا شونه هاش بوسه میزنه، از همون جای بوسه ها 2 تا مار سیاه عجیب غریب ترسناک بیرون میزنن. با این تفاسیر حتما متوجه شدید منظورم کیه. دقیقاً ضحاک ماردوش. ضحاک در ابتدا با کمک و همدستی شیطان پدرش مرداس رو کشت و در طول داستانش توی شاهنامه هزاران جوان رو کشت و مغز سر اونها رو غذای مارهای روی شونه هاش کرد. ولی با دادخواهی کاوه آهنگر و ضربه گرز گاوسر فریدون، ضحاک به اسارت در اومد و در کوه دماوند به بند کشیده شد.
هر کدوم از این شخصیت‌ها داستان‌های بسیار جذاب و شگفت‌انگیزی دارن که توی پلیلیست داستان‌های شاهنامه میتونید اونا رو به صورت سریالی با روایت ساده و تصاویر بسیار جذاب تماشا بکنید. اگه تو هم دوست داری با همراهی همدیگه داستان‌های شاهنامه رو رواج بدیم و فرهنگ سازی بکنیم، چنلمو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم فعال کن تا اگر ویدیو جدیدی گذاشتم پیامش بیاد و بتونی ببینی. خیلی مخلصم.